سلام دوستان عزیز، به برنامه اخباری آزادی خوش آمدید. امروز 25 دکبر است و من شعله گلخوجه خبرهای آخرین تاجیکستان و جهان را منظورتان میکنم. اما نخست سرخط موضوعها. هواپیماهای نیمه خالی سومون ایر در حالی که مهاجران تاجیک طریق کشورهای همسایه از روسیه به تاجیکستان می آیند، بلیط‌های این شرکت هوایی یک اندازه ارزان‌تر شدند. اکثر ساکنان تاجیکستان در یک نظرخواهی کمیته دین از مقامات خواستند که ختنه‌طایی و آش خدایی را اجازت بدهند، ولی مخالفین نیز هستند. اون مورد اوقات نمیخوره که میرن فاتحه میخونن رفتن میگیرن خود نقش شدگی. دختر 15 ساله ادعا دارد که دوام 2 سال از جانب پدراندر خود تجاوز میشد، اما مادر دختر شوهرش را سفید میکند. او یک جوان 22 ساله تجاوز کرده، خواست گناه را به گردن شوهر من گذارد. نرخ بازگشت به تاجیکستان توسط پروازهای چارتری شرکت سومون ایر در عرفه سال نو به طور نظر از پایین آمده است. شرکت هوایی تا حال در این باره شرحی پخش نکرده است، اما طوری از نوارها و صحبت‌های کاربران آزادی ویدیو برمی آید نرخ بلیط بازگشت از روسیه به تاجیکستان از 3800 تا 33100 روبل روسی را تشکیل می‌دهد. این در حالی است که رسما بلیط‌های شرکت سومون ایر 395 یورو معادل 38000 روبل روسی فروخته میشد. کاربران ما همزمان با فرستادن نوار میگویند با وجود آنکه نرخ نسبتاً پایین آمد، ولی هواپیماهای سومون ایر نیمه خالی پرواز میکنند. مهاجران تاجیک بنابر بلند بودن نرخ از زمان باز شدن مرز قرقیزستان و ازبکستان به واسطه این کشورها به تاجیکستان میآیند که به مراتب ارزانتر است. یک نظرپرسی کمیته دین و تنظیم انانه معلوم کرده است که مردم خواستار تغییر در قانون بحث برانگیزی تنظیم می باشند. از جمله ساکنان طلب کردند که مقامات برای گذراندن ختنه‌طایی و دادن طعام در یکی از مراسم های دفن اجازت بدهند. برخی ساکنان از یادروی مسئولین بخش تنظیم در نواحی هم شکایت کردند. کمیته دین میگوید قانون تنظیم صدها میلیون دلار به ساکنان فایده آورده در کاهش دادن صدی کمبیزاتی سهم گذاشت، امری که به گفته کارشناسان دقیق نیست، ولی یقینا قانون مذکور آزادی ساکنان را محدودتر ساخت. مولا رجب یوسفی و شهلوی عبدالله گزارش میدهند. نظرپرسی کمیته دین درباره قانون تنظیم ماه نوامبر در میان بیش از 10,000 نفر برگزار شد. بر اساس خلاصه‌های پرسش ممکن است قانون بحث برانگیزی تنظیم بازنگری شود. مسئولین کمیته دین رسما درباره نتیجه های این پرسش چیزی نشر نکردند، اما دو مقامی آگاه از خلاصه‌های این پرسش در صحبت با رادیو آزادی بعضی جزئیات آن را افشا نمودند. به گفته این دو منابع آگاه که نخواستند نامشان ذکر شود، یک خواسته اساسی مردم از مقامات این بوده است که به گذراندن ختنه‌طایی ها اجازه داده شود. بر اساس قانون تنظیم از سال 2017 به این طرف گذراندن ختنه‌طایی تنها در دایره عائله اجازت است. ساکنان ضمن پاسخ به پرسش مقامات گفتند که آرزوی آنها این است که ختنه‌طایی فرزندشان را ببینند، چون معلوم نیست که تا عائله دار شدن او در قید حیات هستند یا نه. همین چی میشد که جناب عالی محترم اجازت میداد، ما با اجازت آن کس همین توی ختنه‌طایی را گذرانده میتوانسته باشیم. یک مثال یک کس در یک جشن یگان مثال دیگه نمیآید، مرده ها هم دیگه نه خیر خدایی نه چه یگان کس نمیبیاید. یک خواسته دیگر ساکنان از قانون تنظیم این بود است که مقامات برای دادن طعام حداقل در یکی از مراسم‌های عزاداری اجازه بدهند. فعلا بر اساس مقررات قانون تنظیم ساکنان حق ندارند در مراسم‌های دفن و عزاداری طعام بدهند و یا چار و ذبح کنند. ساکنان ضمن پاسخ به پرسش مسئولین کمیته دین گفتند که در مراسم‌های عزاداری از ناحیه‌های دیگر خویش و تبارشان می‌آیند و از روی عرف مهمانداری بعضاً برای آنها طعام آماده می‌کنند. در چنین حالت ساکنان گفتند ممکن است مسئولین تنظیم در ناحیه‌ها آنها را جریمه بندند. راه دور می‌آیند، همه طعام بتشونه اجازه خیلی بخوره. این درخواست ساکنان در حالی است که تا امروز جریمه شدن چندین نفر برای دادن طعام در مراسم‌های عزاداری از جمله در مراسم چیل بر رسانه‌ها راه یافته بود. دیگر گروه طرفدارند که قانون به تغییر گذاشته شود، چون به گفته آنها وضع مالی ساکنان برای گذراندن معرکه‌های سرخرج امکان نمی‌دهد. چی در کار از خود بسیار اون مورد اوقات نمیخوره که میرن فاتحه میخونن رفتن میگیرن خود نقش شدگی.
بجز از اجازت برای گذراندن ختنه‌طوی و دادن طعام در یکی از مراسم‌های عزاداری، ساکنان همچنین از زیاده‌روی مسئولین تنظیم در برخی نواحی نوشتند. ساکنان در پاسخ به پرسش مسئولین کمیته دین گفتند نمایندگان بخش تنظیم در بعض نواحی‌ها بعضاً زیاده‌روی می‌کنند، هرچند مسئولین کمیته دین نه همه وقت این انتقاد را قبول دارند. قانون تنظیم در سال 2007 قبول شد و سال 2017 به آن بعض تغییرات ها وارد کردند. این قانون انتقادها و بحث های زیادی را در پس خود دارد، چون برخی حامیان حقوق میگویند که قانون مذکور دخالت دولت به حیات شخصی شهروندان را بیشتر کرده است. شما برنامه خبری رادیو زودی رو تماشا دارید. مقامات توجیک میگویند در 11 ماه گذشته از خارج کشور بیش از 41 میلیون دلار کمک‌های بشردوستانه دریافت کردند. این کمک‌ها که از لوازمات طبی، ارد، روغن، مسائل ساختمانی و غیره عبارت است، با گفته مقامات به قشر نیازمند داده شدند. اما در یک نظرخواهی سربینوز روح‌الله با افسانه اکابر شو که در خیابان‌های پایتخت صورت گرفت، بیشتر پرسیده شده ها گفتند که از کمک‌های غذایی مثل ارد و روغن خبری ندارند. ما هم چون اویله کم بزاعت هم دامی خیلی نویستگی در جماعت همون دهاتمون یکم خیلی کمک گرفتگیم نه. شما یعنی کمی کمک هم نگرفتید؟ کمک پولی 400 تومانه هم نگرفتید؟ گفتن دادن. گفتن که کودک شما از 3 ساله کلون. باید تا 3 ساله ها بوده؟ بله. این ارد و روغن و یکم چی خیلی نگرفته. نه همین پنسیون ما گرفتیم. 400 سومی یاردم پول دکارن تمام. گرفته یک؟ گرفتیم. 400 سومی گرفتیم. این ارد و روغن و این؟ نه ندادم. من 80 ندادم. این 400 سومش مایلتون کم بیزاعت گذاشته؟ کم بیزاعت. ولی ارد و روغن و مسئله خوردنی ندادم. فقط یک بار؟ یک بار همی 400 سومی تمام. نه کمش نگرفتیم. نه. نیاز داشته در کار بود برای شما حداقل ارد روغن یگون چیز؟ در کارم باشه که نبود اگه خواهی و یک مصرف کم بیزاعت بودن دادن ایران. ما نگرفتیم نه. میدونه که یک همسایه‌های کم بیزاعتان؟ همسایه گرفتن و میدونیم. پول یا چی بود؟ همون چی ارد روغن گرفتن مزدشه. نه نگرفتیم. یگان بار؟ نه به خدا یگان بار پولش گرفتگی نیست. شما کجا زندگی میکنید؟ این پیش مرتبه ولی ساعت کو نشکل میسر اونم جدا. اویلتون خیلی کم بیزاعت نیست یا که؟ کم بیزاعت من بچه‌ام به چه شکسته را یک کار میکنه شروع میکردم روز 40 20 میوه. یگان خیلی کمک پولی غذا 400 سوم دادن که. 400 سوم دادن اینه که ارد و پارد روغن خیلی هیچی ندادن. عمر؟ نه. ما همین وقت چیده و کسالی بود که ما در کمک فقط ما خودم ای بدخشان ما خودم مرغابم ای طرف مرکز ما در یاردم کردن لیکن از طرف دولت نکنه روزیگه. از کدام مرکز؟ مرکز اسماعیل کو دولم بیکاره خودم معیوب هستم این بچه معیوب است بچه دیگرم این یک دو سال شده وایم وفات کرد وایم معیوب بود. خودم نمیدونم کجای باید میتین پاموش های کجا میتین من نمیفهمم. اگر روزی نمیدونم جمعه بود شنبه بود اصلا افکای ما 7 کیلومتر در میشینیم یک مستره نوشته نمیدونم چی نوشته فامیل همش خودم نوشته کارتچکا داری گفتم من دارم خودم اولی تا این داکیومنت داریم گم شده نمیدونم کجا رفته نمیدونم وای برای چی نوشته خودم نفهمیدم. ولی گفتم که یک مستره چیزی نوشته که یکی برای پاموش باشد خرسان شدیم که میاد لیکن یگون چی معلوم نیست. ولی نه ما خبر نداریم از این. شما کجا زندگی میکنید؟ من همین ناحیه رودکی اختاق با تماما نگرفته؟ ما درک نداریم این چیز. نه ندیدیم. سلام، اگر خط و خبر میخواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش ها و تحلیل ها. چی میگذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. زمینه یا اپ ما را بگیرید.
بینندگان عزیز، خبرهای رادیو زودی رو پیگیری کنید. من باشد میروم به قرقیزستان. مقامات قرقیز به تحقیق قضیه پرسر و صدای تجاوز یک دختر نوبالغ شروع کردند. دختر 15 ساله ادعا دارد که دوام 2 سال در منزل زیستشون از جانب پدراندر خودش تجاوز می شده است، ولی مادر دختر این اتهام را نسبت شوهر خود قبول ندارد و به اساس می خوند. تفصیلات این قضیه را در گزارشی همکاران ما تماشا کنید. در این نوار سلطنت 15 ساله درباره آن قصه می کند که شوهر مادرش دوام 2 سال او را تجاوز می کرد و حالا به گفته دختر مادر و پدر اندر او را می ترسانند و تهدید می کنند تا این حادثه رسانه‌ای و پدر اندر مجازات نشود. آنها مرا تهدید کرده می گفتند که اگر به کسی در این باره بگویم مرا می کشند. آنها می گویند بگو که به این همه خاله‌ام گناهکار است. خاله دختر برای او وکیل دفاع گرفته است، اما وکیل را به نزد دختر راه نمی‌دهد. پدراندرش شاهد نیست، او گمانبر است، ولی او در آزادی می‌گردد و به او حتی اجازه می‌دهند که به نزد دختر درآید. از طرف او به دخترک تهدیدها هم شده است. بی سلطنت نقل می‌کند که هنوز از خردی دخترک از جانب پدر اندرش ارسین لط و کوب می‌شد. 1 سال پیش مادر کلان سلطنت شاهد یک صحنه شبهناک شد. سلطنت می‌خواست چیزی را از جیوان بگیرد. در همین حال ارسین به نزد او رفته به بالایش برآمد و به پشتش زدن گرفت. وقتی مرا دید در حال از او دور شد. من این را به مادر سلطنت گفتم. خاله سلطنت را هم رفتارهای شبه آمیز پدر اندر دخترک نگران کرده بود. او میگوید شوهر خواهرش شبانه چند بار با دختر اندرش از خانه بیرون میرفت. خواهرزاده‌ام از من خواست که برایش کمک کنم تا پدر واقعی خود را پیدا کند. او گفت دیگر نمیخواهد در این خانواده زندگی کند و نقل کرد که او را پدراندرش تجاوز کرده است. بعد آشکار شدن حادثه در خانواده نیزا سر زد. هم دختر نوبالغ و هم والدان و خاله دختر از مراجعت به مقامات انتظامی خودداری کردند و گفتند که این مسئله داخلی اویلوی است و خودشان باید حل کنند. ولی با این وجود این حادثه با ماده 161 یعنی تجاوز ثبت شد و حالا تحقیق حادثه ادامه دارد. سلطنت را کارمندان اجتماعی از خانه گرفتند و بعداً با مقصد حفظ صحتی او دختر را به مرکز پسیخیاتری فرستادند. مادر او باور دارد که این قضیه بافته است و دختر 15 سالش با کمک و خواست خاله‌اش این کار را میکند. خواهر من دخترم را میترساند. دخترم راستش را به من نقل کرد. او را یک جوان 22 ساله تجاوز کرده خواست گناه را به گردن شوهر من گذارد. من باور دارم که او به چنین کاری دست نمیزند. او آدمی مذهبی است. جوانی که مادر او را در تجاوز دختر گناهکار می‌داند این اتهام را رد می‌کند. همان بیگاهی که من برآمدم آنجا پدراندر دختر بود. او با من برآمد و گفت بیا صحبت کنیم. من اول خواستم با او جنگ کنم ولی خودداری کردم و گفتم تو چی میخواهی؟ میخواهی مرا با این جنایت شریک کنی؟ او با من گفت میدانی چنین یک مشکل پیش آمده است، مرا میتوانند از آزادی محروم کنند. من گفتم این به من دخلی ندارد. آیا دختری نورس قربانی این جنایتی وزنین شد و یا وسیله مناقشه های خانوادگی؟ اکنون باید مقامات گره را در این قضیه پرپیچ و تاب باز نمایند. و پرزیدنت توجیکستان امامعلی رحمان در ماه январи سال آینده پیام نوبتی خود را به مجلس نمایندگان و مجلس ملی ارائه میکند. سنه دقیق ارائه پیام هنوز اعلان نشده است. باید گفت که پرزیدنت رحمان بار اخیر روز 26 دکبر سال گذشته پیام سالانه‌اش را به پارلمان و مردم ارائه کرده بود. او در این پیامش از نظام بانکی کشور انتقاد کرده به وضع معارف و تندرستی دخل نمود و از کاهش مهاجرت توجیکان به روسیه گفت.
خب برنامه امروز رو با همین خبر خلاصه میکنیم. سپاس بینندگان عزیز که تا آخر برنامه ما رو تماشا کردید. تا صحبت بعدی عزیزان میتوانید زیر نشانی www.azadi.org از وبسایت رادیو آزادی استفاده کنید و نوارهای جالب در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب گذاشته می شود. امیدوارم روزهای استراحت رو خوب سپری خواهید کرد و در هفته نو باز ملاقات خواهیم داشت. خود را احتیاط کنید عزیزان و خدا نگهداری هر یک شما باشد. This is